بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. دیگه ما شما داریم کارت کپی پیست و چیزایی است که میفهمین. بازم یک مثال کار میکنیم بالاشن. مثلا درایو میریم، مثلا یک فولدر داریم اینجا ما شما. من میگم کویک اکسس دوباره باز میکنم. ببینید کلمه خواستم از دوباره باز کنم باز نمیشه. ببین مینیمایز ریستور میشه. ما شما مجبور هستیم چیکار کنیم؟ میتونیم که بیایم از اینجا کار انجام بدیم. من یک داکیومنت جدا بخوایم دوباره اینو برام باز کنم. خب سعی کنین مثلا ما شما میخوایم از اینجا یک فایل چی کنیم به اینجا انتقال کنیم، یا یک عکس یا یک فولدر یا یک چیز را. اگر من این عکس یا این فولدر را میخوایم انتقال بکنم در اینجا، اما میخوایم مثلا کاپیش انتقال شود، بازی رو انتخاب میکنیم. برای چی میگیم کاپی؟ شارتکتش کنترل سی. بعد اینجا میایم برش پیست یا کنترل وی رو فشار میدیم، پیست میشه. زمان که ما شما این انتخاب میکنیم سکن فایل ما شما کاپیش میشه. هیچ داره به هم دیگه ارتباطی نداره. اگه دیلیت کنی او دیلیت نمیشه، اگر دیلیت کنی دیلیت نمیشه، اگه تغییرات بیارید او تغییرات نمیاره. اردوش مناسب دو دوسیه کامل جدا سیو شده. مثلا قبلا در ریستور براتون گفته بودم فرق بین پیست و پیست شارتکت. زمانی که کاپی میکنین پیست میکنین به سیستم میره پیست میکنه. اما اگه برش میگفتم نه، مثلا من این اصل فایل این خود این فایل میخواستم با اینجا انتقال کنم، از این فولدر به فولدر داکیومنت میخواستم انتقالش بکنم، باز این کارو میتونستیم فایل انتخاب میکنیم. برش چی میگیم؟ کاتش میکنیم. بعد از اون میایم در اینجا برش میگیم پیست. حالا سگن خود اوریجینال فایل موو شد. یا برعکس از اینجا میگم دوباره میگیریمش کات، در اینجا میایم برش میگم پیست. ببین خود اوریجینال فایل برای ماشین چی میشه؟ موو میشه. حالا سگن این پایین اومده، پس اگه ریفرش کنم دوباره پاسم سورت خودش در جایی که باید قرار داشته باید بره. این نظر به الف با جایی که هست. بعضی چیزی که ما شما داریم به نام پیست شارتکت. پیست شارتکت با دو فرق میکنه. کات پیست، کات اصلش انتقال میگه، کپی کاپیش انتقال میگه. اما پیست شارتکت چیست؟ مثلا میگیم این یه فایل است، این یه عکس است، اینو بر ما کپی کن، اما در اینجا بر ما شارتکت شتنا پیست کن. قبلا گفته بودم که یک تیرک داشته باشه. شارتکت به این معنی که یک لینک فایل اصلی است. اگر ما شما فایل اصلی تا زمانی که باشه کار میده، فایل اصلی هر زمانی که دیلیت شد بازی فایل کار نمیده. این یک وارنینگ میده که بازی گفتیم اگه دیلیت بگیم شارتکتش هم دیلیت میشه، اگر ریستور بگیم از ریسایکل بین دوباره فایل پس چی میکنه؟ فایل دیلیت شده ما را ریستور میکنه. خیلی کار پیست شارتکت است. یک چیز به نام کاپی پد داریم. هر عکس از خود یک آدرس داره. در کامپیوتر ما شما اگه کدام پروگرام است، کدام فایل است، کدام فولدر است، هر چیز از خود یک آدرس داره که در کجا فولدر رو سیو شده. اگر شما مو آدرس از رو میخواین کپی بکنین، میتونید رو انتخاب بکنین، برش بگین کپی پد. و هر زمان در هر جای خواسته باشین رو میتونین پیست هم بکنین، ازش استفاده بکنین. تا مثال کنترل وی و اینجا پیست فشار میتین. مثلا این آدرس که درایو سی یوزر دسکتاپ انیمال اند پتس و نام فایل ما شماست .jpg اکستنشن یا تخلص فایل ما شماست. خود در نهایت آدرس فایل کپی میکنه بدون اینکه خود فایل کپی بکنه. این کار کپی پر است. مثلا این دوباره تکرار امی وظایف است. کپی تو موو تو. مثلا من برای میگم من یک دانه داخل از این فولدر یک فایل انتخاب میکنم، میخوام داخل مای داکیومنت رو انتقال کنم. اگر من میخوام کپیش انتقال کنم، برای چی میگم کپی تو چوز فولدر، میگم در کجا میخوایم، مثلا در داکیومنت برش اوکی میکنیم. حالا چون کپی رو انتخاب کرده بودم اصلش اینجا باید بانه، اما زمانی که داکیومنت میره این کپیش اینجا آمد. اما برش بگیم نه ما میخوایم اینو موو کنیم، یعنی مثل کات پیست رو مووش بکنیم. واسه چی کار میکنیم؟ دوباره اونجا میریم این انتخاب میکنیم، دفعه برش کپی تو نمیگیم موو تو، برش میگیم موو تو چوز فولدر، میگیم برای من میره در داکیومنت موو کو اوکی میکنیم. حالا این خودش در اینجا نیست، اما داکیومنت اگه بریم فایل اینجا است. یا برعکس میگم از اینجا دوباره مووش کو به مو فولدر، پس برش میگیم موو تو چوز فولدر، میگیم فولدر داریم در دسکتاپ به نام انیمال اند پتس اوکی. دوباره از این پس مثل کات پیست وار کار میکنه. چیز دیگه ما اینجا داریم به نام دیلیت که دی بالا براتون گفتم. خود اینجا باز یک سه آپشن اضافه داره. سگند دیلیت، مثلا ما شما میخوایم که یک عکس دیلیت کنیم، یک عکس پاک کنیم. اول خود شارتکتش گفتم کنترل دی شارتکتش است، یا ای که فقط دکمه دیلیت فشار میدیم. و اگه میخوایم کامل از کامپیوتر یعنی در ریسایکل بینم نره، به زمان برش چی میگیم؟ شیفت دیلیت فشار میدیم. خب اینو که انتخاب میکنیم، اگه ما خالی رو دیلیت بگویم میره به ریسایکل بین موو میشه، اگه یس بگویم از ریسایکل بین باز دوباره پس ریستور میتونیم. اگه اینی رو انتخاب کنم این شیفت دیلیت میشه، اصلا به ریسایکل بینم نمیره، دوباره از ریسایکل بین رو نمیتونیم بیاریم. و اگه اینی رو ما انتخاب کنیم اگر آف باشه، زمان که فایل ما دیلیت میگم اصلا هیچ پرسان نمیکنه، دایرکتلی میره دیلیت میشه.
اگر بازی رو شما آن میمانیم، هر وقت یک فایل دیلیت میکنیم اول کانفرم میکنه که آیا مطمئن هستی که فایل بخوای دیلیت بکنی یا خیر. اون مسیج باز بر شما نمیاد. کورم در کنترل پنل قبلا کار کرده بودیم. و هر فایلی که خواسته باشین دیلیت کرده باشین دوباره پس میکنین، ریفرش بکنین، ریستور بکنین. مثلا کدام شما میخوایم ریستور بکنیم، سگن آدرس باید بفهمین. اون فایلی که از داکیومنت دیلیت کردین او رو میخوایی؟ میگم نه. فایلی که ما از این فولدر دیلیت کردیم انیمل ان پتس از این فولدر. حالا اگه ما بخوایم این ریستور کنیم، خب فایلی که ما میخوایم ریستور نمیشه. دیگه چیزی که دیلیت کرده بودیم ریستور میشه. ما میگیم اینی رو میخوایم ریستور، چون اینجا قواره فایل نمیتونیم ما شما ببینیم. اگرچه که میتونیم اگه این رقمات بگیریم میتونیم. خب باز این بحث آدرس نمیفهم که کدامش از کجا کدام از اینا میخوایم. دو دانش از داکیومنت دیلیت کرده بودیم، یک دانش از فولدری که ما میخواستم. اما اگه دالت دیتیل باشه خوبیش هست که من اینجا آدرس چه میبینم، انتخابش میکنم ریستور. ببینید تا داخل ریسایکل بنم امی در سایکل ما شما خوانده هستیم فایل اکسپلورر، در هر جای فایل اکسپلورر باز میشه و می کار انجام میده. خب من انتخابش میکنم، براش میگم ریستور سلکتد آیتم کلش نه فقط امورا. حالا اگه ما شما داخل فولدر که میشیم باید امو عکس دوباره پس ریستور شده باشه. میبینین امو در عکس که ما شما خواسته بودیم. خب بعد از دیلیت ما شما رینیم داریم، کلیک میکنی عکس میتونی رینیم بکنی. گفتم شارتکتش F2 است و از اینجا همین کارو میتونستیم انجام بدیم. دیگه ما شما نیو فولدر داریم. اگر ما شما خواسته باشیم مثلا یک فولدر رو ایجاد بکنیم، سر نیو فولدر کلیک میکنیم، یه کار از اینجا میکنیم، یا شارتکتش کنترل شیفت ان هست. همین کار ما شما این از اینجا میتونیم. نیو آیتمز، این لیست، این لیست است که در استاپ ما شما خوانده بودیم، این لیست است. نیو فولدر ساده میسازن، فولدر زی فولدر میسازن، شارتکت هم کار کرده بودیم، نیارم کار کرده بودیم. این میره از اینجا میتونیم ما شما کار کنیم. نیو فولدر ساده میسازن، فولدر زی فولدر میسازن که شارتکت یک سری میسازن، یا مثلا فایل اکس سافت ویر مثلا فایل اکسل آوردم، مطلب که ما فایل اکسل میخوایم بسازیم، یک فولدر میخوایم بسازیم، شارتکت شما گفتیم کنترل شیفت ان. یک چیز دیگه ما شما داریم به نام ایزی اکسس، اینکلود این لایبرری. اول خود لایبرری اینجا آن میکنیم، فعلا لایبرری آف هست. ما شما ویو میریم، اینجا کلیک میکنیم، میگیم شو لایبرری. سگن یک چیز به نام لایبرری داریم، داخلش چند تا فولدر است. میتونیم ما شما یک فولدر داخل لایبرری چی کنیم، سیو بکنیم تا همیشه اونجا باشه. باز فولدر خود انتخاب میکنیم. طور مثال میگیم که ما در دسکتاپ یک فولدر داریم به نام انیمل ان پتس، این در لایبرری بر ما سیو کن. باز انتخاب میکنیم، میم در اینجا براش چی میگیم، ایزی اکسس اینکلود این لایبرری. کدام فولدر لایبرری، میوزیک، پیکچر، ویدیو، کدام فولدرش میخوای سیو شه. اگر یک چیزی فولدر رو نمیخوایی، مطلب دی فولدر که اینجا است یا نمیخوایی، میخوای خودش برای خود جدا یک فولدر جور کنه، باز داخل از سیو شه. باز براش چی میگم، create new library. این بیخیسه که برای خودش یک فولدر درست کرد، animal and pets، باز داخل از رو سیو کرد. اگر انتخاب نمیکردم باز داخل یک از اینا سیو میشد. این آیکن که زیرا مگه بخوایم میتونیم چنج کنیم. پراپرتی میریم، مثلا این انتخاب میکنیم، اینجا میگیم چنج آیکن. اول خود اینی رو معاف کنیم، شو نویگیشن پن، این نویگیشن پن میگه، مطلب امیر در نویگیشن پن نشان بده یا نه. من میگم نشان بده، خب آیکنش این یک چیز باشه. اوکی میکنیم، دوباره اوکی. حالا سگن آیکنش تغییر کرد. اگر ما شما نمیخواستیم میخوایم امیر دیلیت بکنیم، کلیک راست میکنیم، پس میگیم دیلیت و یس. حالا دوباره از لایبرری چی شد، پاک شد. و خود لایبرری رو میگیم نشانش نده، آفش میکنیم. پس میتونیم ما شما به واسطه ازی یک فولدر داخل لایبرری اد کنیم. مارک از درایو، مثلا ما شما یک فولدر خواسته باشیم من حیث یک درایو مارک کنیم، یعنی اون کامپیوتر من حیث یک درایو بشناسه شه. با سر از کلیک میکنیم مارک از درایو. درایو مثلا سی داریم، دی داریم، میتونیم میره مثلا انتخاب کنیم که درایو چی باید باشه، کدام لتر. مثلا درایو ای میتونیم انتخاب بکنیم. بعد رو شما انتخاب میکنیم که کدام فولدر است، میریم فولدر رو خود اد میکنیم. بخش به نام پراپرتی داریم. پراپرتی مثلا ما شما یک عکس که انتخاب میکنیم یا یک فایل، زمان کلیک میکنیم پراپرتی، اینجا با دیتیل درباره از اون برام معلومات میده. مثلا فرمتش جی پی جی است، اوپن، با محض کلیک کردن در کجا واز میشه، در فوتوز میتونیم چنج کنیم، بگیم در فوتو واز نشه، هر وقت ما کلیک میکنیم در پینت واز شه یا در فلان پروگرام باز شه، باز میتونیم دایرکتلی رو چنج کنیم. آدرس می عکس براتون نشان میده، سایزش نشان میده که چقدر است، با چقدر جای گرفته، در کدام تاریخ ساخته شده، معلومات میده. بخش به نام هایدن هم داریم. اگر ما بخوایم این عکس میتونیم براش بگیم که در این فولدر کل عکس‌ها باشه، اما این پنهان باشه، کسی نبینه، کسی که داخل اینجا میشه. باز رو آن میکنیم، اوکی میکنیم. واسه که عکس هاید میشه. دوباره برای آشکار ساختن از عکس ما شما میریم منوی ویو، اینی رو کلیک میکنیم، هایدن فایلز، دوباره آشکار میشه. اگر باز پس دوباره بخوایم که دیگه حالت نگیره، مثلا پنهان نشه دیگه، پس پراپرتی میریم یا هایدن نظر آف میکنیم، اوکی میکنیم، دیگه باز هاید نمیشه. یک چیز دیگه اونجا داشت به نام رید اونلی. رید اونلی تو کار میکنه. طور مثال شما یک فایل است یا یک پروگرام است، مثلا C++، مثلا این یک فایل ورد است مثلا،
اگر من این فایل باز کنم فعلا چون رید اونلی نیست هر کس میتونه تغییرات بیاره. اما اگر مثلا کلیک راست کنم پراپرتی برم سکن راستی پراپرتی رو که ما باز میکنیم این از اینجا همین پراپرتی رو میتونیم کلیک راست کنیم پراپرتیز اینجا بازش کنیم. شارتکتش هم چیه؟ آلت انتر آسان‌تر آلت انتر. رید اونلی رو که ما فشار میدیم اوکی میکنیم این فایل ما رید اونلی که میشه فایدهش چیه است. زمانی که فایل شما باز میکنین یا هر فایلی که باز میکنین این بالا نوشته میشه رید اونلی. این به این معنی که شما این فایل فقط میتونین بخونین. هر نوع تغییر بالا از این فایل که من ایجاد میکنم من حیث فایل کپی ثبت میشه. اصلا در فایل اصلی تغییرات نمیه. مثلا من اینجا بهش میگم من اینی رو اضافه میکنم. میگم میره سیو کو. زمانی که میره سیو میکنم این فایل من حیث یک فایل بخی جدا سیو میشه. اصلا هیچ ربطی به فایل اورجینال نداره. سکن فایل اورجینال موازی میکنم مثلا دو هیچ تغییرات نمیده. بخاطر اینکه فایل رید اونلی بود. در حالی که اگر من او فایل تغییرات آوردیم و بخی من حیث یک فایل جدا ثبت شد. اما کسی برات میگه که ندمی خود اینی فایل ما تغییرات میخوانیم نه فایل کپی ازی. باز فایل باید رید اونلی نباشه. حالا که میره آف کنم حالا برام میتونم برش بگم که در خود فایل ما تغییرات میاره. تا مثال میگم با من اینی رو ثبت کن. این زمانی که سیو میگم در فایل جدا ثبت نمیشه در خود اینی فایل سیو میشه. حالا که من هر زمانی میره باز کنم سگن تغییرات در خود از امو آمد من ایسا فایل جدا نامد. پس فایل های مهم میتونن رید اونلی بگیرین که مثل پی دی اف فرمش تقریبا تا حده. خب بعد از پراپرتیز داخل پراپرتیز ما شما یک چیز دیگه هم داریم. مثلا این زمان پراپرتی میریم آلت انتر آسان‌تر بازش میکنه. بخش سکیوریتی داریم میتونیم شما بعضی فایل رو انتخاب بکنیم مثلا بگیم که از فلان یوزر مثلا کدام کارا رو سر از الاو یا دینای میکنیم. خب یک بخش هست که باز نتورک بریتیل خوانده میشه که ما یوزرها رو میتونیم پالیسی سرش اپلای بکنیم که مثلا فلان یوزر که داخل کامپیوتر میشه این عکس ها یا این فایل ها رو خاطر رید بتونه دیلیت نتونه کپی نتونه این رو پالیسی برش میگه. دیگه در بخش پراپرتی ما شما یک چیز دیگه داریم دیتیل که با دیتیل درباره عکس معلومات است. اینجا دو رقم معلومات است. بعضی معلومات است که از خود سیستم است ناقابل تغییر است نه دیگه است. بعضی معلومات است که خود ما میتونیم اد کنیم. مثلا این عکسایی که پیکسل عکس چقدر است دی پی آی چقدر است چی وقت گرفته شده مثلا در کدام تاریخ ها یا ما نمیتونیم چنج کنیم. اما بعضی معلومات است که میتونیم اد کنیم. مثلا بگیم تایتل مثلا میگیم تایتل از این عکس باشه مثلا به نام مای پیک یک معلومات میتونیم. مثلا سابجکت از چی است مثلا میگیم که مثلا داگز مثلا میگیم 3 ستاره برش دادیم 3 استار. کامنت میتونی یک نظری شخصی درباره عکس یک معلومات یک خاطره درباره عکس مثلا نوشته بکنی. کسی که آتور یا کسی که عکس گرفته مثلا میگیم یکی از دوستای ما نام اسد بوده که این عکس گرفته بوده در کدام تاریخی گرفته شده مثلا یک تاریخ انتخاب میکنیم میگیم در این تاریخ مثلا عکس گرفته شده. خلاصه معلومات اضافه را میرسانیم. این زمانی که ما شما اوکی بکنیم درباره از عکس معلومات اضافی هم موجود است که ما شما را پراپرتی بریم سکن معلومات اضافیش در دیتیل نشان میده. بعضی وقت عکس اگه ما تغییرات میاریم حالت قبلی عکس در اینجا نشان میده حالت اوریجینالش اگه تغییرات آورده باشیم مثلا تغییرات نآوردیم یعنی تغییرات مثلا از رنگ یا پا بیاریم اوریجینالش اینجا میباشه میتونی ریستور بکنیم همش عکس پس حالت اول بیاریم. اگر می دیتیل معلومات رو آوردیم پس بخوایم حذف کنیم اینجا میریم ریموو پراپرتیز. وجه از ما پرسان میکنه که معلوماتی که شما دیلیت میکنید اون رو منیس یک فایل یا نمی فایل کپی میکنه معلومات از رو پاک میکنه. ما میگیم نه از خود می عکس پاک کنه معلوماتش یعنی سر کپیش نمیخوایم. میتونیم مشخص کنیم که فلان معلومات دیلیت کو یا میتونیم بگیم که اصلا چیز معلوماتی که ما اد کردیم رو دیلیت کو معلوماتی که ما اد کردیم از خود کامپیوتر نه زمان اوکی بکنیم کل معلومات حذف بشه. سکن این معلومات در دیتیل چیزی که از خود پی سی بود ما چیزایی که ما اد کرده بودیم کل پس کلش از بین رفت. این وظیفه ریموو پراپرتیز. بخش اوپن هم عکس برای ما باز کنه. در چی بازش بکنه؟ در پینت کلیک میکنید در پینت باز میشه. در پینت 3D یک برنامه دیگه هست که به شکل سی بودی عکس ها رو ادیت میکنه. خب باز رو ما شما کار میکنیم. یا هم عکس مثلا برای ما شما در برنامه مثل فوتو ویور اسنپینگ تول واتساپ یا بعضی برنامه‌های دیگه چی کنه اینو باز بکنه مشخص میکنه ادیت هم کار میکنه. مثلا عکس انتخاب میکنه ادیت در پینت باز میکنه مایکروسافت پینت که بتونیم بعدا در روشون یگان ادیتینگ انجام بدیم یگان کاری رو انجام بدیم. هیستوری داریم مثلا در کامپیوتر مثلا امروز داریم برنامه کارایی که انجام دادیم هیستوری دانه دانه برای شما نشان میده. دیگه یک چیز اونجا ما شما داریم به نام سلکت. اگه بخوایم کل این عکسایی که دوری صفحه داریم کلش انتخاب کنیم چی میگیم؟ سلکت آل. شارتکتش کنترل ای هست. و اگه بخوایم پس از حالت سلکت خارج بشیم چی میگیم؟ سلکت نن. شارتکتش چی است؟ اسکیپ. و اینورت سلکشن داریم این برعکس انتخاب میکنه مساحت برعکس. مثلا این قسمت انتخاب شده ما می دو ردیف اول است. زمانی که میگم انتخاب برعکس بساز به این معنی که یعنی اونایی که انتخاب نیست اون انتخاب که اویی که انتخاب است و از انتخاب بیرون بکش. زمانی که میگه اینورت سلکشن سگن انتخاب برعکس میشه. هر بار که ما میگم اینورت اویی که انتخاب شامل انتخاب میشه اویی که انتخاب نیست از انتخاب خارج میشه. این میگه اینورت سلکشن که اگه شما خواسته باشه میتونیم از این استفاده بکنیم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین کانال سابسکرایب بکنین با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.